سلام و عرض ادب خدمت همکاران محترم. توی این ویدیو میخوام که با هم اکانت پروی جمینای رو دریافت کنیم به صورت یک ماهه. همچنین دسترسی به نانو بنانا رو هم برای خودمون فعال کنیم. برای این کار کافیه که شما مطمئن بشید که اینترنتتون وصل باشه. بعد از اون از طریق توضیحات ویدیو، از طریق لینکی که قرار میدم وارد لینک میشید. توی توضیحات ویدیو قرار میدم. لینک رو که باز میکنید روی گزینه Get Started کلیک میکنید. روی این گزینه کلیک میکنید، منتظر میمونید که سایت باز بشه. خودش خودکار به این صفحه میاد، میگه برای 30 روز من میخوام این رو برای شما فعال کنم. روی این گزینه میزنید، منتظر میمونید تا سایت برای شما باز بشه. اینجا باید آدرس ایمیل خودتون رو وارد کنید. حالا ممکنه ایمیل موقت هم باشه، هیچ مشکلی نداره. من اینجا ایمیلم رو وارد کردم، منتظر میمونم. حتما باید اینترنت شما وصل باشه. اینجا میگه یک اسم برای خودتون انتخاب کنید. خب من تایید رو میزنم، منتظر میمونم که سایت برای من باز بشه. خب اینجا روی لتر زدم. الان من به اکانت پرو دسترسی دارم، هم نانو بنانا، هم میتونم تصویر بسازم، هم عکس بسازم. اگه صفحه برای شما مشخص نبود کافیه روی این گزینه کلیک کنید. ممکنه صفحه برای شما به هم ریخته باشه. روی 3 نقطه بالا کافیه کلیک کنید، این قسمت و گزینه سایت مخصوص رایانه رو فعال کنید تا مشکل سایت برطرف بشه. میخوام به صورت آزمایشی اینجا یک ویدیویی رو تولید کنم. روی گزینه جنریت ویدیو میزنید. خب میتونید عکس مرجع هم بهش اضافه کنید. برای مثال من اینجا یک دانش آموز در حال مطالعه، همین پرامپت کوتاه رو براش میفرستم. در ادامه نحوه پرامپت نویسی رو هم براتون ارسال میکنم و منتظر میمونم که ویدیو رو برای من بسازه. به مدت 1 ماه میتونید ازش استفاده کنید و هیچ محدودیتی نداره. منتظر میمونم. نحوه فعال سازیش دیدید که خیلی راحت بود و الان میتونید برای تدریساتون و تولید محتوا ازش استفاده کنید. اینجا میبینید که ویدیو رو برای من ساخت. من فقط یک پرامپت کوتاه براش فرستادم و اینجا ویدیو رو برای من ساخت. شما حتی اینجا میتونید ویدیو رو دانلود کنید و بعدا ازش استفاده کنید. میتونید لغت‌ها و اینا رو هم بهش اضافه کنید که صداگذاری رو هم انجام میده. برای دسترسی راحت‌تر به این قسمت شما بیایید روی این گزینه کلیک کنید، روی 3 نقطه، و این صفحه رو به صفحه اصلیتون اضافه کنید. افزودن به صفحه اصلی و میتونید ازش توی این قسمت اضافه کنید. به این قسمت اضافه میشه همونطور که اینجا میبینید و دوباره میتونید ازش استفاده کنید. خب امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. فعلا خدا نگهدار.